عبدالله ابن عمر آیا جزو شیعه اثناعشری به حساب میاد؟ نه. آیا حضرت علی را خلیفه 4 دانسته با حضرت علی بیعت کرده؟ نه دیگه معروفه. با حضرت علی علیه السلام بیعت نکرده. طبیعتاً عبدالله ابن عمر جزو کدوم دسته به حساب میاد؟ جزو عثمانی ها به حساب میاد. روایت در معتبرترین کتب اهل سنت، عبدالله ابن عمر مفتی برای کسانی بود که سید الشهدا رو کشتن. سوالای شرعیشون رو از اون میپرسیدن. یعنی حتی اگر سنی هم میگفتیم نه اینا تندتر از سنی ها بودن. در مسند احمد، در فضائل الصحابه، در سنن ترمذی یه شخصی از اهل عراق از ابن عمر راجع به خون پشه پرسید که یصیب الثوب، به لباس بخوره. ابن عمر گفت نگاش کنین اینا رفتن پسر پیغمبر رو کشتن، حالا اومده از من راجع به چی میپرسه؟ خون پشه. یعنی کسانی بودند قاتلین سید الشهدا علیه السلام که مفتی خودشون رو کی میدونستن؟ عبدالله بن عمر میدونستن. تعدادی از صحابه نبی مکرم صلی الله علیه و آله و سلم اینها قاتل سید الشهدا بودن. خب این برای اهل سنت 2 محظور و 2 مشکل ایجاد میکنه. مشکل اول، آیا صحابه شیعه بودن؟ شما که میگید اصلا شیعه اون موقع دوران وجود نداشته. بعد شیعه هم که بعد میدونید، اگر بگید صحابه شیعه بودن دچار مشکل میشید. چیکار میخواید بکنید؟ این تعداد زیادی از صحابه مثل شبس، مثل حجار ابن ابجر، مثل دیگرانی که در کشتن سید الشهدا علیه السلام دخیل بودند، شما اینا رو میخواید چیکار کنید؟ آیا میخواید بگید اینها شیعه بودن واقعا؟ خب پس باید قبول کنید شیعه در اون دوران بوده، صحابه هم شیعه بودن. صحابه هم که خوب میدونید، پس شیعه هم خوب میشه. جالب اینجاست عبیدالله ابن زیاد میگه اون کسانی که همراه حسین به شهادت رسیدن شیعیان حسین بودند. نمیگه اونایی که حسین رو کشتن شیعیانشن، میگه اونایی که همراه حسین به شهادت رسیدن شیعیان او بودند. تاریخ طبری میگه وقتی که وارد قصر عبیدالله شدن دستور داد همه مردم جمع بشن، نودی از صلات جامعتن، مردم جمع شدن در مسجد بزرگ کوفه. ابن زیاد به منبر رفت و قال الحمدلله الذی اظهر الحق و اهله، خدا رو شکر که حق و اهلش رو آشکار کرد و امیرالمؤمنین یزید ابن معاویه رو یاری کرد و حزب او را و زبان املال و قتل الکذاب ابن الکذاب الحسین ابن علی و شیعته، و دروغگو فرزند دروغگو حسین ابن علی رضوان الله علیهم و زبان من لال از اون لقب‌هایی که به کار برد، و شیعته و شیعیان حسین ابن علی را کشت. خدا به همراه حسین شیعیان حسین رو کشته. وقتی این آقایون چیری میگن شیعیان قاتل سید الشهدا؟ عبیدالله ابن زیاد، حالا یزید رو بگن تبره است که یزید هم که قطعا دخالت داشته، مدارک الا ماشاءالله هست. فرض بگیریم یزید تبرئه باشه، عبیدالله ابن زیاد که قبول داره دخالت داشته، یه تو اون که نمیتونن شک بکنن. عبیدالله ابن زیاد میگه ما حسین ابن علی و شیعیان او رو کشتیم. شما چی رو میگید حسین ابن علی شیعیانش رو کشتند؟ کسانی که آمدند به جنگ سید الشهدا، در کتب اهل سنت هم روایتش هست، میگه حضرت به لشکر عمر سعد نزدیک شد، فرمودن یا ویلکم اتقتلونی علی سنت بدلتها، من سنتی رو تغییر دادم، ام علی شریعت غیرتها، شریعتی رو تغییر داده بودم، گناهی انجام دادم، حقی رو ترک کردم. فقالوا له انا نقتلک بغضا لابیک، تو رو به خاطر دشمنی پدرت میکشیم. اونایی که میگن بغضا لابیک یا باید جزو عثمانی ها باشن، یعنی طرفداران معاویه، یا جزو خوارج باشن. خب این در روایت آمده، میخوان چیکارش کنن؟ چه ربطی به شیعیان ایمانی دارد؟ در المعیار و الموازنه
یا در دیگر کتب وقتی که سید الشهدا علیه السلام آمدند راجع به اونها صحبت کردن این جمله رو فرمودند: ویلکم یا شیعت آل ابی سفیان ان لم یکن لکم دین و کنتم لا تخافون المعاد فکونوا احرام فی دنیاکم هذه. ای شیعه آل ابی سفیان، اگه دین ندارید، اگه از آخرت نمیترسید، حداقل تو دنیا آزاده باشید. خب نگاه کنید روایت رو تصریح میکنه. حضرت میگن شما شیعه آل ابی سفیان هستید. مرحوم زنجانی ظاهرا نقل کردن که وقتی که موقع شهادت حضرت علی اصغر شد و حضرت زینب سلام الله علیها این طفل رو به دست سید الشهدا دادن، فرمودن یا قوم قد قتلتم شیعتی و اهل بیتی، ای قوم شما شیعیان من و اهل بیت من رو کشتید. سید الشهدا میفرماد شمایی که طرف مقابل من هستید شیعه آل ابی سفیانید و الان شیعیان من رو کشتید.